درود. امروز درباره موضوع داغ بی‌برقی در تاجیکستان صحبت می‌کنیم که گپ‌زنی آن در ماشین، بازار، تاکسی و هر جای دیگر و بخصوص در شبکه‌های اجتماعی ادامه دارد. فوت یک عائله 6 نفری از دود انگشت و مرگ 3 کودک دیگر در دوشنبه و هلاکت یک عائله 3 نفری در حصار بحث سر لیمیت و قطع نیروی برق در روزهای سرد در فیسبوک، اینستاگرام و یوتیوب داغ‌تر کرد. سوال بسیاری از کاربران این بود که چرا مردم تاجیکستان با این همه نیروگاه‌های برقی که دارند در فصل سرما از نداشتن نیروی برق کافی عذاب می‌کشند و شاهد فاجعه می‌شوند. از شرح بهادر رحیم‌زاده شروع می‌کنیم که در اینستاگرام نظر خود را گذاشته است و با تنقید سخت مقامات مسئول تاجیکستان او سببی از نیروی برق دائمی محروم بودن مردم را در فروش آن به خارج می‌بیند. سبب پول در کار برای همین نیروی برق را می‌فروشند. خلق گشنه تشنه پروا ندارند چون که خانه‌های خودشان گرم و نرم است. چه خیل گفتند سر کی پروای گشنه دارد. بعضی آنها را تا حاجت خانه‌هایشان گرم می‌شود. دیگر پروای خلق بیچاره ندارند. کاربر دیگری هم در اینستاگرام با نام 2733 نوشته است نیروی برق را به دیگر کشورها می‌فروشند و پروا ندارند که خلق خودشان می‌مرد یا زنده می‌ماند. در یک نظرسنجی در کانال رادیو آزادی در یوتیوب که در آن بیشتر از 8000 نفر شرکت کردند، بیشتر از 70% آنها گفتند که بنابر فروش نیروی برق به خارج مردم در داخل درست با آن تامین نمی‌شوند. این زمان در یوتیوب کاربران شرکت برق تاجیک را تنقید کردند که زورش نمی‌رسد مردم تاجیکستان را با نیروی برق دائمی تامین کند و از این سبب فاجعه رخ می‌دهد و طفلان بیگناه با پدر و مادرشان یکجا می‌فوتند. شرح این کاربران همراه می‌خوانیم. در تاجیکستان نیروی برق را 24 ساعت به مردم دهند این خیل حادثه ها نمی شود. مردم تاجیکستان در عذاب است. نمیدانم برق تاجیک نیروی برق را چی کار میکند. از یک عائله چند نفر مرده است. از سالی که یاد دارم از بی برقی عذاب میکشیم. شرح دیگری را از یوتیوب میخوانیم که ظاهرا کاربری از روسیه نوشته است. او گفته است از بس که در تاجیکستان نیروی برق کافی نیست دلش نمیخواهد به وطنش برگردد و آنجا زندگی کند. شرح این کاربر که خود را سلمان دولتوف 194 معرفی کرده است چنین است. من در روسیه استقامت میکنم با فرزندانم در شرایط بهترین. مرا مادرم میگوید بیا در وطنمان زندگی کن. گفتم مادر من در تاریکی زندگی کردن نمیتوانم. فقط بعد مردن میروم. در تاریکی خواب میکنم. تعداد زیادی دیگر کاربران فیسبوک، اینستاگرام و هم یوتیوب با مراجعت به آنهایی که شکایت کردند گفتند صبر کنند چون این گونه روزها هم سپری می شوند. از جمله کاربری با نام مسلم دو که در اینستاگرام گفته است اگر برق هم نباشد خانه آنها گرم است. الحمدلله شکرانه خداوند مادرم صحت، پدرم صحت، زن و فرزندم صحت. در خانه پیچکه دارم، هیزم دارم، انگشت دارم، خانه‌ام گرم. زندگیم خوب، برق هست نیست کاردار نیستم. تنجه و آرامی باشد همیشه بس برای من. اوسوپا و منظوره 547 هم در اینستاگرام نوشته است نیروی برق هم اگر نبود تنجی کشور بس است برای ما. به قول او به فلسطین بنگرید مردمش نه آب دارد نه خوردنی و هم نه نیروی برق. این کاربر گفته است به همه شکر که دولت تنج آباد داریم. چون این مقایسه با کاربران دیگر خوش نآمده است که گفتن مسئله دیگر چیز است و نباید تاجیکستان را با فلسطین یا سوریه مقایسه کرد که سالهاست نارام و جنگ زده هستند. مسئله با گفته کاربر با نام معرفت قلندر و گفتن واقعیت و حقیقت است. او در صفحه رادیو آزادی در فیسبوک چنین شرحی را گذاشته است. وقتی که شهروند از دولت قرضدار نیست مثلا پول برق و آب را هر ماه پرداخت میکند او حق ندارد حقیقت را بیان کند. در روزهای سرد و تاریک طفلان خرد را سرما میزند. در وطن ما جنگ نیست شکر خدا. چرا ما با فلسطین یا سوریه خود را مقایسه کنیم؟ عجب دولت باید به سخنان ملت گوش دهد وگرنه بی‌انصافی است. گروه دیگری از کاربران درباره سبب‌های دیگری نبود نیروی برق کافی در فصل زمستان نوشتند و یکی از علت‌های آن را بی‌پروایی مقامات و یا دزدی پول برق نامیدند. مرتضی خانوف یکی از این کاربران است که شرح او را از صفحه رادیو آزادی در فیسبوک گرفتیم. علاج واقعه پیش از وقوع گفتند. تیر ما باید تمام تجهیزات برقی، ترانسفورماتور، سیمچوب‌ها و زیرایستگاه‌های برقی را تعمیر کرد تا اینکه مردم بیچاره در سردی به مشکلات دچار نگردند. مبلغ برق را اگر غارتگران نیست و نابود نکنند تمام مشکلات ساحه برطرف می گردد. دیگر سببش نرسیدن متخصصان ساحه برق است.
به قول غیب‌الله یحیایف، کاربر دیگری در فیسبوک، در واقع نبود متخصصان صاحب تجربه و مثل مهندسان در این ساحه مهم اقتصاد تاجیکستان از سبب‌های فلاکت و فاجعه ها هست. شرح او را که با زبان روسی فرستاد همراه می‌خوانیم. همه درباره صدمه و دیگر می نویسند، ولی کسی درباره آن نمی گوید که ما در تمام ساحه ها متخصص نداریم، از طبیبان گرفته تا به انرژتیکا. متخصصانی که بودند بر وقت رفتند و می روند، زیرا کشور ما فساد زده است. آنهایی که نمی خوانند می توانند، آنهایی که رشوه می گیرند می توانند. برای همین احوال ما چنین است. به نظر شما این کاربر درست میگوید سبب اساسی کمبود نیروی برق در تاجیکستان در فصلهای تیرماه و زمستان چی هست؟ زیر همین برنامه نویسید و یا بعد تلفن هایی که میبینید از طریق واتساپ یا تلگرام هم فرستاده میتوانید. آزادی آنلاین به پایان رسید. تا دیدار در برنامه های دیگر.